تایید میکردن و این جز ایمانیات انسان هست، از چی مجاری و چند نوع و بالاخره الله متعال هم در تاریخ انبیاء خویش اغلب ما میبینیم معجزاتی که قبل از نبی کریم و باز معجزه جدید می آمد و پیامبر جدید و چیز برای رسول کریم صلی الله علیه و برای این امت. اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله حمد الشاکرین و الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین و علی آله و صحبه و من اهتدى بهدیه و دعا بدعوته الى قیام یوم الدین. اما بعد، عرض سلام دارم محضر شما برادر و خواهرم محترمی که همکنون به جمع ما پیوسته اید تا بیننده و شنونده برنامه اعجاز علمی در قرآن کریم و سنت نبوی صلی الله علیه وسلم باشید از این رسانه. عزیزان، امروز با بحث دیگر از مباحث اعجاز علمی در قرآن کریم در محضر شما عزیزان قرار دارم. این بحث ارتباط میگیرد به اسرار و رموزی که در قلب من و شماست و آیات کریم قرآن پاک به آن پرداختند. یکی از جمله اموری که قرآن کریم در بحث قلب مورد توجه قرار داده است، نه در یک آیه بلکه در چندین آیه، در آیات بسیاری از قرآن کریم به این بحث به طور صریح پرداخته شده است، این است که قلب هم فکر می کند و تعقل دارد و قلب هم نقش دارد در تفکر و در ادراک انسان، در ایمان و در کفر علیاذ بالله، در اندیشیدن و تعیین مسیر راست یا مسیر کج، مسیر حق یا مسیر باطل. در حالی که تا همین عصر جدید، تا همین سالهای اندکی که ما شما با او فاصله کمی داریم، طب با همه پیشرفته که کرده بود و علم با همه پیشرفته که دارد و ساینس و تکنولوژی و از جمله علم تشریح یا آناتومی وجود انسان و تجزیه و تحلیل ابعاد وجودی انسان، بافت‌های وجودی انسان، علم طب و علمایی که در بحث قلب متخصص هستند، متخصصین قلب، به مانند همچی یک مسئله اعتراف نمی کردن و قلب صرفا یک وسیله می دانستند برای چی؟ برای پمپاژ خون به بدن، البته با یک مکانیکیت بسیار بسیار سنجیده و منظم و اعجاب انگیزی که خود در نوع خود واقعا عجوبه خلقت و آفرینش پروردگار سبحانه و تعالی هست. البته به این بحث متوجه بودند که با کشف این مکانیکیت و با کشف این دریچه ها در درون قلب و سیستم عملگرایی قلب و سیستم خونی که به این میاد از چی مجاری و چند نوع و بالاخره مباحث دیگری از این دست که تخصصی هست و حوزه کار من و شما نیست، خب همه متوجه این خلقت و این پدیده بسیار اعجاب انگیز در آفرینش خدای سبحانه و تعالی بودند، اما نه به این قسمت که قلب نقش دارد در تفکر و در ادراکات انسان، در دریافتنی های انسان، در فهم و در شعور و در وعی یا ادراک انسان. اما ما از ناحیه شرعی، چون بس یک بودی مباحث ما شما شرعی است، دینی است و یک بود علمی است، بود است که در علم همه مشترکند لکن در دین همه مشترک نیستند متاسفانه. ای کاش که دین که مال همه است و خدای عزوجل خطاب دینی را برای همگی به شریعت آورده است و رسول گرامی اسلام صلی الله علیه وسلم رسول عرب نیستند، رسول عجم نیستند، رسول افریقا
نیستند رسول که به اروپا رسالت اونها راه نداشته باشد، یا از اروپا نیستند که به آسیا نداشته باشد. رسول الثقلین هستند، یعنی پیامبر انس و جن. ای کاش که بین دین و بین علم کسان مرزهای خیالی ترسیم نمی کردند و اینها را از هم جدا نمی ساختند که دین راه خود را برود و علم راه خود را برود، در حالی که این یک واقعیت است که آنچه که ما در حوزه اسلام داریم، در حوزه شریعت داریم، هر چیزی که نقل صحیح باشد عقل صریح با او در تضاد نیست. همونطوری که یک از ائمه می‌فرماید که نقل صحیح، یعنی نقل صحیح به هیچ عنوان نمیتواند در تضاد باشد نقل صریح با عقل صحیح. یعنی اگر عقل ما و شما سالم باشد، اگر ابزار ادراکی در وجود ما و شما این سالم باشد، این بهنجار باشد و به صورت متعادل عمل بکند و نه به صورت انحرافی، هیچگاه نمیتواند که علم و دین با هم دیگر چکار، دین حق، البته وقتی دین میگیم دین حق منظور ما هست، نمیتواند که با هم تکر بکند و در تصادم قرار بگیرد. از ناحیه شرعی و از ناحیه عبادی ما از اول به این اعتقاد بودیم، ما مسلمان ها به عنوان مسلمان، که قرآن کتاب مؤمن بهی ما و شما است، به این ما ایمان داریم. مؤمن به یعنی ما ایمان داریم به قرآن کریم، اساس است قرآن کریم که ما ایمان خود را بر این اساس ما چکار میکنیم؟ بنا میکنیم. قرآن کریم زیربنای ایمانیات من و شماست. بنابراین ما به صفت مسلمان، مفسرین ما، مفسرین قداما، مفسرینی که در قدیم بودن، به صفت کسانی که بر قرآن کریم تفسیر نوشتند، اینها همه در آیات که بعداً با آن خواهیم پرداخت، آیاتی که ارتباط میگیرد به این که قلب نقش دارد در ادراک، نقش دارد در دریافت ها، نقش دارد در تفکر، نقش دارد در تعقل، نقش دارد در شعور و فهم، روی این دیگه بدون تبصره، بدون این که علامت سوال بگذارن، طبعا ایر تایید میکردن و ایر جزء ایمانیات انسان هست. انسان مسلمان همه باور داریم ما مسلمان ها که قلب نقش دارد، اما علم با این مخالف بود. علمی که چی؟ علمی که هنوز به آنجا نرسیده است که بیاد حرف قاطع بگوید در همه امور و بیاد حرف نهایی را مطرح بکند و البته در یک فرایند، بلکه در فرایندهای مختلف ممکنه که علم به جای برسد که به یک قاطعیت 100% نزدیک بشود یا به 100% در واقع برسد. بنابراین ما به صفت مسلمان از بعد شرعی و از بعد دینی و عبادی ایمان داریم به این که هر چیزی که در کتاب الله متعال آمده است بدون تردید، بدون هیچ گونه چون و چرای حق است و راست است، چه علم به اثبات آن بپردازد و چه علم به اثبات آن نپردازد، چه علم به آن اهمیت بدهد و چه ندهد، علمی است، حق است، ثابت است و بدون هیچ گونه چون و چرای. اما ما میبینیم که الله متعال قلب را یک مرکز ادراکی معرفی می نماید. در کجا؟ در سوره مبارکه حج آیه 46 میفرماید الله متعال که افلم یسیروا فی الارض، افلم یسیروا فی الارض فتكون لهم قلوب یعقلون بها او آذان یسمعون بها فانها لا تعمى الابصار ولكن تعمى القلوب التي فی الصدور. آیا در زمین سیر و سفر نکردن این شکاکان، این ملحدان، این کسایی که منکران دینند، آیا به سیر و سفر در زمین نپرداختند تا قلب‌های داشته باشند که به وسیله این قلب‌ها تعقل بکنن، ادراک بکنن، یا گوش‌های داشته باشند که با این گوش‌ها بشنوند، به شنویدن پذیرش و فهم، و این کار را آیا نکردند؟ چرا که فانها لا تعمى الابصار، زیرا که تنها بینایی انسان نیست که نابینا می شود و کور می شود. کوری ظاهری و از دست دادن نور چشم مهم نیست، ولکن تعمى القلوب التي فی الصدور، لکن مهمتر از او است که اگر دلهایی که در داخل سینه های ما و شماست، اینها العیاذ بالله و پناه بر خدا، اینها نابینا بشوند
و چشمه های بصیرت در قلوب ما اینها مسدود بشود با زنگار جهل و زنگار العیاذ بالله شرک و زنگار گناه، اینجا هست که مصیبت و فاجعه اتفاق می‌افتد. پس نابینا می‌شود دل‌هایی که در سینه هاست. نابینا شدن دل‌هایی که در سینه هاست خیلی خطرناکتر است از نابینا شدن دیده ظاهری ما و شما. ببینید که در اینجا در این آیه کریمه قلوب یعقلون بها، با در اینجا علما می‌فرمایند که در بها بای سبب هست، یعنی بای وسیله هست، بای ابزار هست، یعنی قلب هایی که انسان ها به وسیله این قلب ها تعقل میکنن. این یک آیه کریمه. آیه کریمه دیگر آیه 25 از سوره مبارکه انعام هست که خدا عزوجل در آن میفرماید که وجعلنا علی قلوبهم اکنة ان یفقهوه و فی آذانهم وقرا و این یروا کل آیة لا یؤمنوا بها حتی اذا جاءوك یجادلونك یقول الذین کفروا ان هذا الا اساطیر الاولین. ما بر دلهای کسانی که منکرن، ملحدن و کافرن العیاذ بالله پناه بر خدا از همچون یک وضعیت ما پرده ها و غلاف های گذاشته ایم که فقه نمی کنن قرآن را، فهم نمی کنن حق را. و فی آذانهم وقرا، در گوشهای اونها هم سنگینی نهادیم. و یروا کل آیت لا یؤمنوا بها، حتی اگر آیات الهی، حتی اگر نشانه های اعجاز هم ببینن، حتی اگر معجزات هم ببینن به ایمان نمیارن. حتی اذا جاءوک یجادلونک، تا اینکه وقتی نزد تو میان پیامبر در برابر تو می ستیزن و با تو جدال میکنن. یقول الذین کفروا، کفار میگویند که ان هذا الا اساطیر الاولین، آنچه که این پیامبر میگوید نیست جز افسانه های پیشینیان و هیچ واقعیتی ما در اینها نمیبینیم. حتی اگر به روشنی ببینن و اگر دریابند معجزات پیش روی اونها به نمایش گذاشته بشود، باور نمیکنن. چرا که بر دلهای اونها ما پرده افکنده ایم و دلهای اونها را از ادراک باز داشته ایم و از تعقل باز داشته ایم. به سبب چی؟ به سبب کفر و معصیت و گناه، که کفر خود خلاف قلب انسان است و کفر خود زنگار است بر قلب انسان. ببینید که در این آیه کریمه به نقش ادراکی قلب در وجود انسان به طور صریح و مستقیم پرداخته شده است. آیه کریمه دیگر در سوره اعراف هست، آیه 179. البته 3 آیه را من به شما عزیزان در این راستا انتخاب کردم، اما آیات در رابطه با نقش ادراکی قلب و نقش قلب در تفکر و در فهم و در فراگیری و در جهت‌دهی اندیشه انسان و در جهت‌دهی مسیر انسان در زندگی آیات بسیار فراوان هست. لکن همین 3 آیه کریمه، آیه 179 در سوره اعراف، خدا عزوجل در این آیه می‌فرماید که ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها اولئک كالانعام بل هم اضل اولئک هم الغافلون. ما خلق کردیم برای جهنم بسیاری از جنیان را و بسیاری از انسیان را، بسیاری از انسان‌ها و جنیان را برای جهنم خلق کردیم. چرا که اینها وسایل ادراکی خود را استفاده نکردند و از اختیار که به اونها دادیم و از ابزارهایی که به اونها دادیم در جهت فهم حقیقت، از اینها را معطل قرار دادن، اینها را به رخصتی و به تعطیلات روان کردن. دروازه قلب خود و دروازه فکر خود و دروازه شعور و ادراک خود را کاملا بستن، بنان در جهل و در ظلمت به سر بردن و بنان مستحق جهنم شدن، شایسته جهنم شدن. چرا؟ قلوبی دارن که به وسیله این قلوب اینا فقه کردن نمیتوانن، فهم کردن نمیتوانن. چشمای دارن که به وسیله از او دیدن نمیتونن، گوشای دارن که به وسیله از او شنیدن نمیتونن. اینها مانند چارپایانن، بلکه حتی از چارپایان هم اینها بدترن. اینها هستن مردم غافل، اینها در غفلت مطلق به سر میبرن. مشاهده کردیم عزیزان که هر 3 آیه به نقش تعقلی در قلب، به نقش ادراکی در قلب میپردازن. و حالا ببینیم بریم به طرف علم، ببینیم علم در این رابطه چی میگه. قبل از آن که بریم به ادامه مبحث، عزیزان اشاره میکنند که میان برنامه داریم، میان برنامه را با هم خواهیم دید و انشاءالله خواهیم رفت به سراغ ادامه مبحث.
خداوند متعال 14 قرن پیش قرآن را به عنوان کتابی برای راهنمایی انسانها فرو فرستاد. او مردم را به پیروی از این کتاب فراخواند تا به راستی و درستی راهنمون شوند. کتابی که از اولین روز وحی تا روز قضا یگانه راهنمای انسانیت خواهد ماند. جورج برنارد شاو، ادیب انگلیسی و برنده جایزه نوبل ادبیات سال 1925 میلادی، در کتاب مشهورش به نام محمد صلی الله علیه و سلم خاتم پیامبران می نویسد: چنین پیش بینی می کنم و از همکنون آثار آن پدیدار شده است که ایمان محمد صلی الله علیه و سلم مورد قبول اروپای فردا خواهد بود و به عقیده من اگر مردی چون او صاحب اختیار دنیای جدید شود، به طور یقین در حل مسائل و مشکلات دنیا توفیق خواهد یافت که صلح و سعادت و آرزوی بشر تأمین خواهد شد. بسم الله الرحمن الرحیم. یک بار دیگر عرض سلام دارم محضر شما برادر و خواهر گرامی که دنبال کننده مبحث اعجاز علمی در قرآن کریم هستید و دقیقاً در بحث قلب و از منظر قرآن و از نگاه قرآن کریم. قرآن کریم همونطوری که شما عزیزان دریافتید تا اینجای جلسه می پردازد به طور صریح به نقش ادراکی قلب در وجود انسان که انسان با قلب می تواند فکر کند، می تواند بفهمد، می تواند فرا بگیرد، می تواند دریافت بکند حقایق پیرامون خویش را، حقایق را که در اطراف و چاردوبر او می گذرد. و ما شما در سوره مبارکه حج دیدیم و در سوره مبارکه انعام و در سوره اعراف و از جمله در سوره حج که آیه کریمه محضر شما عزیزان تلاوت شد، خدا عزوجل وقتی می‌فرماد فإنها لا تعمل الابصار ولکن تعمل القلوب التي فی الصدور، آن بینایی ها تنها اینها نابینا نمیشوند و اگر هم بشوند آنقدر مهم نیست. آنچه که نابینا میشود لکن برای چیست؟ برای استدراک هست عزیزان. یعنی آنچه که در واقع نابیناست قلب انسان است که نابینا میشود. یعنی نابینایی ظاهری نمیتواند انسان را چکار بکند؟ انسان را خراب بکند، انسان را ویران بسازد، انسان را منحرف بگرداند، بلکه آنچه که سبب سقوط انسان و سبب ویرانی انسان و سبب نابودی انسان میشود در واقع نابینایی قلب اوست، العیاذ بالله، که خدا عزوجل من و شما را همچون یک سرنوشت نامیمونی در امن و امان خیش قرار بدهد و نگه بدارد. در اینجا نکته را دیدن مفسران به اون نکته پرداختند و خوبه که بنده هم توجه بدم شما عزیز همراه را در این برنامه به این نکته که برای اینکه در مکان قلب ما شک نکنیم که کسی فردا بیاید و بگوید که شاید منظور قرآن کریم این قلب نباشد، منظور عقل باشد و از عقل به نام قلب تعبیر کرده باشد، خدا عزوجل تصریح میکند بر این که ولکن تعمل قلوب التي فی الصدور، یعنی همان قلب های نابینا میشوند که در سینه های ما جا دارند. یعنی مکان قلب را هم مشخص کرده است در اینجا که سبا در او کسانی تردید نکنند و خود این نشان دهنده است که قلب هدایت میشود و قلب نابینا میشود. مکان قلب هم در کجاست؟ در سینه است، نه در دماغ، چون که بعضی ها خواستن توجیه بکنند. ببینیم این آیه کریمه صراحتاً هر گونه تشکیک را در این مسئله از میان برداشته است. حالا میایم به علم، ببینیم علم جدید، ساینس و علم جدید در ارتباط چی میگوید. تا دیروز که تا همین دیروزی ها و تا همین
200 سال پیش بشر به این بخش که می رسید متوقف بود و می گفت که قلب وسیله ادراک نیست. وسیله ادراک چی است؟ مغز انسانه. لکن امروز بحمدالله علم آمده است تا با تحلیل و تجزیه عمیق اعصاب ادراکی در وجود انسان پی ببرد به بیشتر از 200-300 هزار سلول عصبی ادراکی در قلب انسان، که البته اسلاید هم در این رابطه یکی دو اسلاید هم داریم که انشاءالله عزیزان به موقع باز من اشاره خواهم کرد که برای شما عزیزان نشان بدن این اسلاید ها رو که نشان میده اعصاب ادراکی در قلب. یک پژوهش و یک تحقیق در این راستا انجام نشده. پژوهش های متعدده از جمله در معهد ریاضیات قلب امریکا، یعنی در اکادمی ریاضیات قلب در ایالات متحده امریکا تحقیق شده پیرامون این مسئله که قلب ارتباط مستقیم و ارتباط معنادار داره به تفکر و تصمیم گیری در وجود انسان، در حالی که ما تا دیروز فقط دماغ انسانه و مغز انسان در این حوزه به رسمیت می شناختیم و واقعیت هم هست که این حوزه دماغ و حوزه مغز به اصطلاح حوزه کمی نیست در ادراکات انسان و امروز با تجزیه و تحلیل و آناتومی دماغ انسان و مغز انسان ما شما می بینیم که مناطق معینی از مغز انسان و از سیستم عصبی انسان که در جمجمه انسان جای دارد، اینها موظفند به عملیه دیدن، مناطق برای شنیدن، مناطق برای اتخاذ تصمیم، مناطق برای ابداع نوآوری، مناطق برای بیدار شدن، مناطق برای خواب شدن و در این عجوبه‌ای که خدا عزوجل در مغز ما و شما گذاشته است و چی مغزی و چی تعقلی که می‌بینیم تمام نوآوری‌های را که در خلقت پیرامونی ما و شما می‌بینیم، خدا عزوجل این قدرت ابداع و نوآوری را در جمجمه انسان قرار داده است که دنیای خیش را میتواند به وسیله این به کار انداختن مغز متحول بسازد و دنیا را تغییر بدهد و دگرگون بگرداند. لکن با همه اهمیتی که دماغ انسان دارد و مغز انسان دارد، لکن دماغ و مغز انسان تنها مسئول تفکر و تعقل در وجود انسان نیست. قلب هم نقش بسیار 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 مهمی در این راستا دارد و معهد یا اکادمی ریاضیات قلب در ایالات متحده امریکا فقط همین 3-4 سال پیش بود که به این موضوع رسید با هدف اثبات نقش قلب در تفکر و در ادراک. چندین برآیند علمی یا داده های علمی جدیدی را این معهد یا اکادمی ریاضیات قلب در امریکا بیرون داد که ما در اسلاید اول و دومی که عزیزان اکنون از اونا تقاضا میکنم که برای شما بیارن روی صفحه، در این اسلاید ها ما و شما میبینیم، اگر شما عزیزان هم دقت کنیم، که تصویر خلایا یا سلول های عصبی در داخل قلب به روشنی مشخص ساخته شده است و علما یا دانشمندان اکادمی ریاضیات قلب در امریکا میگن که این سلول ها بسیار پیچیده است و علما و دانشمندان و ماها تا حالا پی بردیم که اینها نقش بسیار حساس دارند در عملی ادراک و یک ارتباط به نوع فرماندهی دارند با مغز، یعنی گویا که اینها مغز انسان رهبری میکنند و هنوز زمان دیگری ما لازم داریم برای از اینکه ما به نحوه عمل از اینا پی ببریم. نحوه عمل کردن اینها بسیار پیچیده است، لکن آنچه که امروز ما برای شما اعلان میکنین ای تمام دنیا این است که انیمی سلول ها در قلب انسان مسئولن از تخزین معلومات، یعنی از اینکه معلومات بانک کنن، معلومات در اینجا انباشته بسازن، معلومات حفظ بکنن و این معلومات را تحمیل بکنن، یعنی بار کنن، بارگذاری بکنن و اینا را دانلود کنن یا بارگذاری کنن به سلول های خونی انسان و سلول های خون این معلومات را انتشار بدهد به کافه اعضای جسم انسان و از جمله به مغز انسان و بنابراین سلول های عصبی و سلول های ادراکی که در قلب انسانه شباهت دادن و تشبیه کردن ایر به هارد کامپیوتر یا به حافظه کامپیوتر که بدون حافظه کامپیوتر قابل عمل نیست. بدون خلایا سلول های عصبی و ادراکی قلب هم انسان قابل چی نیست؟ قابل این نیست که بتواند فکر بکند.
بنابراین 2 دقیقه دیگر عزیزان اشاره میکنن وقت داریم، وقت ما با آخر رسیده است، لکن این بحث اگر زمان می بود نیاز به یک مقدار روشنی بیشتری داشت. به هر حال اجباراً به خاطر ضیق وقت باید برنامه را به پایان ببریم. اگر کسانی باشند این نتایج را باور نداشته باشند، خدای نخواسته شک بکنند در این مباحثی که بنده ارائه میکنم، بعد خدمت شما عرض بکنم تمام مباحث و فایلایی که ما در اینجا برای شما عزیزان ارائه میکنیم و مسائل که ارائه میکنیم همه منابع و سرچشمه های بسیار معین و علمی و اکادمیک روشنی داره و قابل ردگیری و قابل تحقیق و تفحص هست و از جمله عزیزان میتونن برند به وبسایت اکادمی ریاضیات قلب امریکا و پژوهش‌های تجربی و تحقیقات علمی که در رابطه با نقش ادراکی قلب در وجود انسان در اکادمی ریاضیات قلب امریکا شده است، این پژوهش‌ها را هم پی بگیرن و ما امی لینک ای سایت هم در خدمت عزیزان قرار میدم. اگر از عزیزانی که در اتاق فرمان هستند و در بخش تکنیک من خواهش میکنم که یعنی آدرس وبسایت معهد یا اکادمی ریاضیات قلب امریکا برای عزیزان به نمایش بگذارند تا اگر کسان علاقمندند، عزیزانی که علاقمندند برند و از نزدیک و به طور آنلاین و مستقیم برند و در رابطه با موضوع بیشتر علم آوری بکنند و بیشتر در این رابطه معلومات خود را انکشاف بدن. از خدا عزوجل برای خود و برای یکایک شما عزیزان استقامت و روشنبینی بیشتری در امور دینی خیش می طلبم و خدا عزوجل چشم و گوش و بصیرت و قلب و فکر و روح من و شما را همه متوجه حقایق بگرداند و بیش از پیش ما را به دنیای عظیم ادراکی که پیش روی ما قرار داده است و همه اینها در واقع لین‌های اتصال هستند به سوی حضرت حق سبحانه و تعالی، ما را به این لین‌های اتصال بیشتر از پیش متصل و موصول بگرداند. آمین یا رب العالمین. و سبحانك اللهم و بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك و نتوب الیک و صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله متعال هم در تاریخ انبیاء خویش اغلب ما میبینیم معجزاتی که قبل از نبی کریم و باز معجزه جدید می آمد و پیامبر جدید یک چیز برای رسول کریم صلی الله علیه و سلم و برای این امت